روانی که هیچ ترس و رحمی توی چشماش نیست و فقط دنبال هدفاش میره. گلاسیا سلام. امروز بریم با هم دیگه فیلم No Country for Old Men یا جایی برای پیرمردها نیست رو ببینیم. یکی از فیلم‌های قدیمی که توی سبک‌های تریلر و روانشناختی فوق‌العاده معروفه، اونم به خاطر شخصیت پردازی خیلی قوی که روش انجام شده. این فیلم بر اساس رمانی با همین اسم ساخته شده و خب خیلی هم اقتباس قوی و فوق‌العاده‌ایه. بریم با هم ببینیمش. حواستون به اسپویل کامل صحنه‌های خشنش باشه. با شروع فیلم صحبت های مردی رو میشنویم که کلانتر یه شهر نزدیک تگزاسه و داره میگه که چقدر آمار جرم و جنایت تو اینجا بالا رفته بوده. بعدم شروع به تعریف یکی از پرونده های عجیبش میکنه. با شروع داستانش هم یه مامور پلیس رو میبینیم که داره مردی رو دستگیر میکنه و اونو عقب ماشین میشونتش. سلاح این مردم یه دستگاهیه که برای از بین بردن گاوهای مریض استفاده میشه. این دستگاه با فشار هوای فوق العاده زیادش تیکه آهنی رو به مغز گاوها وارد میکنه که درجه جونشون رو میگیره. وقتی به ایستگاه پلیس میرسن مامور زنگ میزنه تا به مافوقش خبر بده که کسی رو دستگیر کرده، که همین لحظه میبینیم اون مرد سیاه پوش از پشت بهش حمله میکنه. حالا با دستبندی که به دستاش وصله این مامور به شکل وحشتناک خفه میکنه تا جونش رو میگیره. اسم این مرد سیاه پوش انتونیو. وقتی جون این مامور رو میگیره حالتی به چهرهش میاد که معلومه کاملا ازش لذت برده. بعدا سلاح خودش رو برمیداره، سوار ماشین پلیس میشه و میزنه به خیابون. کمی جلوتر ماشین یه آدم بیچاره رو متوقف میکنه و این مرد فکر میکنه پلیس نگهش داشته ماشین پیاده میشه. حالا روانی میره طرفش، سلاحش روی سر اون قرار میده و بدون هیچ رحمی بهش شلیک میکنه. حالا که جونش رو گرفته ماشینش رو میدوزه و راهش رو ادامه میده. اینطوری مطمئنه که دیگه کسی تعقیبش نمیکنه. به طرف دیگه شهر میریم و مردی به اسم لیولین رو میبینیم. با اسلحه شکاریش به یه آهو شلیک میکنه ولی متاسفانه فقط پاش زخمی میشه. برای همینم میخواد دنبالش بره که متوجه یه سگ سیاه میشه و به جای اون آهو دنبال سگ راه میفته. خیلی براش عجیبه که منطقه میرسه که کاملا به هم ریخته است. چند تا ماشین و کلی جنازه که مشخصه همشون به هم دیگه حمله کردن و جون هم دیگه رو گرفتن. در یکی از ماشین ها رو باز میکنه و متوجه میشه مردی صندلی عقب نشسته و به شدت زخمیه. مرد زخمی از لیولین میخواد که یارش لیوان آب بیاره، اما اون بهش توجهی نمیکنه و راهش رو ادامه میده. لیولین مطمئنه که یه نفر حداقل از این تیرانداز جون سالم به در برده و میگرده و پیداش میکنه. جایی که زیر یه درخت نشسته. خیلی سریع نزدیکش میشه و متوجه میشه تنها مردی هم که از اینجا زنده مونده بوده جونش رو از دست داده. یه کیف مشکی هم بغلش که بازش میکنه و توی اون کلی دلار دست نخورده میبینه و برشون میداره. خیلی زود به خونهشون میان و با همسر لیولین یعنی کارلا هم آشنا میشیم. کارلا میپرسه اون کیف چیه و چی توش داری، اما خب لیولین جواب نمیده. موقع خوابم که میرسه میبینیم لیولین نمیتونه چشماش رو ببنده. مدام حرفی که اون مرد تو ماشین به ایستره بود و ازش لیوان آب میخواست توی ذهنش تکرار میشه. در آخر هم از جاش بلند میشه و یه گالون پر آب میکنه و بدون اینکه جواب همسرشو بده میزنه بیرون تا بره سراغ اون مرد و بهش کمکی برسونه. البته که وقتی میرسه میفهمه اونم جونش رو از دست داده. یه دفعه میبینه که دو نفر لاستیکای ماشینش رو فاصله دارن پنچر میکنن. بعدم سوار ماشین خودشون میشن و به سمتش حرکت میکنن. همزمان هم کلی تیراندازی انجام میدن. لیولین مجبور میشه که فرار کنه و گوشه پناه بگیره. البته که در آخر گلوله به کتفش برخورد میکنه و مجبور میشه بپره توی رودخونه تا از اونجا بره. البته که این مهاجما یه سگم داره و حالا سگم دنبال لیولین راه افتاده و توی رودخونه است. وقتی که بعد مدتی بالاخره به خوشی میرسه، سریع خشاب اسلحه‌اش رو پر میکنه و با شلیک به این سگ جونش رو میگیره. میریم پیش روانی خودمون یعنی انتو. وارد پمپ بنزین میشه و در حال صحبت با صاحب اونجاست که از رفتار و حالت چهرهش مشخص اصلا بلد نیست با آدم‌ها صحبت بکنه. بعدم از صاحب اینجا میپرسه که تا حالا توی شیریاخت بیشترین چیزی که از دست دادی چی بوده. این مردم جوابی نداره و انگار یکم ترسیده، ولی انتونی انقدر اصرار میکنه و یه دفعه سکه عجیبش در میاره و میندازه رو دستش. قبل از اینکه نشون بده شیریاخت اومدن به مرد روبرویش میگه که باید انتخاب بکنه چون خیلی برات مهمه. اونم در آخر با ترس شیرو انتخاب میکنه که خب از شانسش هم درست در میاد. انتونی هم با یه لبخند بهش میگه آفرین، تو الان همه چی تو دوباره به دست آوردی. سکه رو به این مرد میده و میگه نگهش دار چون خیلی برات باید مهم باشه. هوا تاریک شده و اون دو نفری که دنبال لیولین بودن و بهش شلیک میکردن و در حالی میبینیم که آنتونی هم همراهشون و از ماشین پیاده میشن. به همون منطقه که تیرانداز شده بود اومدن و حالا آنتونی رو استخدام کردن که یه جوری لیولین رو پیدا کنه و پولشون رو پس بگیره. بعدم دستگاهی به آنتونی میگن که یه رادیو دنبال میکنه و اون رادیو توی همون کیف پول اینا بوده. آنتونی که حالا دیگه همه چی رو داره یه رفعه اسلحه‌اشو درمیاره و سمت این دو مرد شلیک میکنه و خودش تنهایی میره که اون پولا رو به دست بیاره. روز بعدی میرسه و همون کلانتری رو میبینیم که از اول فیلم داره این داستانا رو برامون تعریف میکنه. با همکارش به جایی میرسن که آنتونی ماشینش رو رها کرده بوده. از وقتی آنتونی از پاسگاه پلیس فرار کرد کلانتر داره دنبالش میاد تا بتونه بگیرتش و حالا این سرنخ ها میرسونتش به همون جایی که تیراندازی شده بوده. با
یه بررسی ساده هم متوجه میشه اینجا یه معامله مواد بوده که در آخر همه همدیگه رو کشتن. دو نفر هم اومدن که کت شلواری بودن و یه نفر که همون آنتونی سیاه پوشمونه هم جون این دوتا کت شلواری هم گرفته و حالا قطعا خودش دنبال پولهای همین معامله است. ماشین پنچر لوورین هم همین نزدیکی میبینه و خب چون میشناستش متوجه میشه که قطعا اونم یه دستی تو این کار داشته و حالا آنتونی داره میره سراغش. میریم به خونه لوورین که آنتونی همینجا میرسه. وقتی در میزنم کسی جواب نمیده، دستگاه فشارش روی قفل در میذاره، با یه ضربه قفل پرت میشه و درو باز میکنه. البته که خبری از هیچ کس نیست و دستگاه ردیابش هم دوباره به یه طرف دیگه نشونه گرفته میشه. از یخچال هم یه بطری شیر برمی‌دار در حال خوردنش میشینه. لحظاتی بعد میبینیم که کلانتر و همکارش دقیقاً به همینجا میرسن و وقتی میبینن در شکسته آروم میان داخل. خبری هم از آنتونی نیستش و وقتی که بطری سرد شیر رو روی میز میبینن متوجه میشن که همین الان از اینجا رفته و سری میرن دنبالش بگرد. در همین حال هم لوولین که از خونه فرار کرده بود به یه موتل میرسه و اتاقی رو اجاره میکنه. وقتی هم که میره داخل به کیف پولش یه تناب میبنده و اونو توی دریچه تهویه هوا قرارش میده و تا جایی که میشه هولش میده جلو که دست کسی بهش نرسه. یه لحظه هم کلانتر و همکاراشو میبینیم که دارن تمام نتایج این جنازه ها رو بررسی میکنن تا بتونن بلکه یه سرنخ جدیدی به دست بیارن. برمیگردیم پیش لوولین. اتاق دیگه‌ای رو اجاره میکنه که دقیقاً کنار قبلی است و میخواد اونجا بمونه که اگه کسی سراغش اومد نتونه پولا رو راحت به دست بیاره. بعدم سلاح و همه چیزو آماده میکنه و همچنان از دستگاه رادیویی که توی کیف پولاس بیخبره. این در حالیه که آنتونی تو ماشینش همینطور داره حرکت میکنه و دنبال یه سیگنال روی دستگاه رادیو بشه تا بفهمه که به پولها نزدیکه که در آخرام به دستش میاره. اونم دقیقاً لحظه‌ای که جلوی همین مسافرخونه است. سری میره داخل یه اتاق رو خودش اجاره میکنه، کفششو در میاره که صدا نده، دستگاه فشارشو برمی‌داره و از اتاق خارج میشه و به طرفی که رادیو بهش تندتر چشمک میزنه قدم برمی‌داره. لیورین هم از دستگاه تهویه اتاق جدید داره یه جوری کیف رو به خودش نزدیک‌تر میکنه تا خیالش راحت‌تر باشه. رادیو به لیورین اونو به اتاق قبلی هدایت میکنه. وقتی که درو باز میکنه یه آدم غریبه اونجا خوابیده که بدون هیچ رحمی هم شاتگانشو میکشه و جون طرفو میگیره. یه نفر دیگه هم همون میاد که اسلحه داره اما آنتونی بهش زودتر شلیک میکنه. یه نفر دیگه هم گوشه اتاق پناه گرفته که میره جلو، پرده وان رو میکشه که خون رو خودش نریزه و جون اون رو هم میگیره. انگار این سه نفر هم دنبال همین کیف پول اومدن که خب برای آنتونی یکم عجیبه چون ردیاب دست خودش بوده. از اون طرفم که لیولین صدای شلیکارو شنیده خیلی سریعتر میخواد کیف رو به دست بیاره. آنتونی هم برای تمام شدن کار اون سه نفر جوراپاش که خونی شدن رو اول در میاره، بعدم دنبال کیف پول میگره که نگاهش به تهویه هوا میفته. وقتی بازش میکنه رد حرکت کیف رو اونجا میبینه اما خبری از خودش نیست و میبینیم که لیولین از اینجا فرار کرده و توی ماشینش داره فاصله میگیره. یه لحظه هم به یه شرکت بزرگ میریم. رئیس اینجا صاحب اصلی پولای که لیولین دزدیده. رئیس اینجا مردی به اسم آقای ولز رو استخدام میکنه. براش توضیح میده که قرار بوده آنتونی پولاشو به دست بیاره ولی خب بهش خیانت کرده و همکارای خودش رو کشته. حالا آقای ولز مسئوله که هم جون آنتونی رو بگیره هم بره پولا رو براش برگردونه. ساعت دیگه هم گذشته و باز شب شده و لوولین به یه موتل دیگه رسیده و اینجا هم یه اتاق اجاره میکنه. اتفاقایی که توی موتل قبلی افتاده باعث شده که شک کنه شاید یه رادیو توی کیفه و وقتی بازش میکنه هم اونو پیدا میکنتش. اما خب رادیو داره چشمک میزنه و یعنی یه نفر خیلی بهش نزدیکه. حالا چراغا رو خاموش میکنه و لحظاتی بعد متوجه یادم میشه که پشت در وایساده. شاتگانش نشونه میگیره و همین لحظه قفل در با دستگاه فشار آنتونی به سینه‌اش برخورد میکنه. اما با این حال اسلحه‌اشو شلیک میکنه و آنتونی هم مجبور میشه یکم عقب‌تر بره و پناه بگیره. لیولین هم قبل اینکه آنتونی بیاد داخل موفق میشه از پنجره بپره بیرون. آنتونی هم همینطور داره طرفش شلیک میکنه و با هم دیگه به خیابون پشتی موتل میرسن. یکی از گلوله‌هاش هم به پهلوی لیولین برخورد کرده. موفق میشه ماشینی رو وسط خیابون متوقف کنه و میره داخل میشینه و پول زیادی رو پیشنهاد میده تا طرف فراریش بده. اما قبل از اینکه راننده بتونه حرکت کنه، یه دفعه آنتونی سر میرسه و با شلیک جونش رو میگیره. لوولین که هنوز حتی قیافه آنتونی ندید و نمیدونه از کجا داره بهشون شلیک میکنه، سرش رو میگیره پایین و فقط گاز میده. البته که در آخر تصادف میکنه و مجبور میشه پیاده شه و پشت ماشین دیگه پناه بگیره. از آینه روبروی سایه سیاهی از آنتونی میبینه که داره بهش نزدیک میشه. اسلحه‌اشو برمی‌داره و آماده میشه که ضد حمله بزنه. نگاه آنتونی به رد خونه روی زمین میفته و متوجه میشه لیولین کدوم طرفشه. برای همینم سریع به طرف دیگه میپره و خب تیری که لیولین میزنه خطا میره. همینطوری هم در حال شلیک طرف آنتونی رو وقتی که میرسه دیگه خبری از اون نیست که میفهمیم حالا از اینجا فرار کرده. اینو دقت کنه که تا الان نه آنتونی نه لوولین چهره همون نتونستن ببینن و فقط انگاری به پشت هم یا سایه هم دیگه شلیک کردن. لوولین که حالا خیالش راحت شده آنتونی فرار کرده پیاده به سمت مرز قدم برمیداره. تصمیم داره که یه جوری از مرز مکزیک وارد بشه و بتونه از آمریکا فرار کنه. وقتی چند نفر رو میبینه یه پولی به یکیشون میده و کت اونو میپوشه که خون رو بدنش معلوم نشه. قبل رد شدن از پل هم کیف پولها رو پرت میکنه به گوشه‌ای که کسی نبینه و بعدم بیاد برشون داره. خیلی راحت هم ادای مسار رو درمیاره و از جلوی مامور مرز رد میشه و میره مکزیک. لوولین که چشماشو باز میکنه هوا روشن شده و یه گوشه از زمین خوابش
برده. جلوش هم 3 نفر از بند ماریاچی وایسلان رو دارن یه آهنگی براش میخونن. پولی به اینا میده و ازشون میخواد که یه جوری اونو به بیمارستان برسونن تا زخمشو درمان کنه. میریم پیش انتون، متوجه میشیم به خاطر شلیک لوولین پاش زخمی شده. میره جلوی یه داروخونه، پارچه‌ای رو با آتیش میکشه و میرازه تو باکه یه ماشین. بعدم وارد داروخونه میشه و در حالی که همونجاست یه لفه ماشین منفجر میشه. چیزی که باعث میشه همه کسایی که اینجا فرار کنن و آنتونی هم بتونه هر دارو و موادی که میخواد از اینجا برداره. بعدم اتاق توی مسافرخونه میگیره، یه پلاستیک رو زمین میندازه و خیلی راحت بدون اینکه دردی رو حس کنه گلوله رو از پاش در میاره. یه سرم دوباره پیش کلانتر منطقه میریم. هنوز نتیجه از پرونده نگرفته و تصمیم میگیره که به دیدن همسر لوولین یعنی کارلا بره، بلکه بتونه از اون یه سرنخی به دست بیاره. برمیگردیم پیش لوولین. چشمش که باز میکنه توی بیمارستان بستری شده و طرف دیگه‌اش آقای ولز رو میبینه، کسی که اون رئیس استخدام کرده بود تا پولا رو به دست بیاره. ولز به لوولین میگه که پولا رو بده تا بتونم نجاتت بدم. میدونم انت دنبال تو، تو نمیدونی که چه کارهایی از دست اون برمیاد. پس فقط منم که میتونم اینجا به دادت برسم. مطمئنم همین الان انت رفت سراغ زنت و ممکنه جون اونم تو خطر باشه. لوولین هم میگه پولا دست من نیستش و ولز میگه که برای بار آخر میگم فقط من میتونم کمکت کنم. کلانتر رو میبینیم که بالاخره به دیدن کارلا یعنی همسر لوولین میره. بدون هیچ حرف اضافی بهش میگه که باید بهم بگی همسرت کجاست. فقط منم که میتونم نجاتش بدم و تو نمیدونی چه آدم خطرناکی دنبالشه. قربانی های این مرد رو که بررسی میکردیم، بعضیاشون یه گلوله وارد سرشون شده بود و خارج نشده. یعنی این مرد در کمال خونسردی یه دستگاهی از فشار هوا داره که برای گاو کشتنه و با اون میره سراغ قربانیش. هیچ رحمی نداره و قطعا جون لوولین به بدترین شکل تو خطره. میریم پیش آقای ولز و متوجه میشیم که لوولین بهش گفته پولا رو کجا اند. چون ولز میاد لب مرز و نگاه میکنه و مطمئن میشه که پولا سر جاشونن، اما تصمیم میگیره که فردا بیاد برشون داره. وقتی به مسافرخونه میخواد برگرده، متوجه میشه که آنتون پشت سرش و خیلی ترس میگیرتش. با این حال وارد اتاقش میشه، آنتون هم میاد روبروش میشینه و حالا میخوان با هم دیگه صحبت کنن. بحث اصلیشون در مورد ترس و وقت که ولز اشاره میکنه سرنوشت خدا منو به این راه انداختن، آنتونی بهش میگه که اگه قانون تو اینه که دنبال سرنوشت و حرف خدا بری، الان به اینجا رسیدی. پس مثلا چه سودی برای تو داشته؟ همین لحظه تلفن ول زنگ میخوره و آنتون بدون هیچ حرفی سمتش شلیک میکنه و جونش رو میگیره. بعدم تلفن رو جواب میده و لوولین پشت خطه. آنتون بهش میگه که پولا رو تحویل بده و الا این دفعه میرم سراغ همسرت کارلا. لوولین هم تهدیدش میکنه و میگه هیچ وقت دستت به اونا نمیرسه و میبینیم که سریع از بیمارستان میاد بیرون. پولا رو از جایی که انداخته بود برمیداره و برمیگرده به آمریکا، چون فهمیده حتی مکزیک هم براش امن نیستش. بعدم از تلفن عمومی به همسرش زنگ میزنه و ازشون پرسه کسی اومده سراغت یا نه. وقتی مطمئن میشه جاش نه، بهش میگه که برات یه پولیو میفرستم و هماهنگ میکنم که یه جوری از کشور فرار کنی، ولی قبلش باید بیا به یه جایی تا همو ببینی و یه آدرسیو بهش بده. از اون طرف هم آنتون متوجه یه قضیه میشه، اینکه اگه فقط خودش ردیاب داشته و لیولین هم توی همون مسافرخونه اولیه ردیاب رو انداخته بوده بیرون، چجوری آقای ولز تونسته بوده این مردو پیداش بکنه. این یعنی یه ردیاب دوم هم وجود داره. برای همینم با عصبانیت سراغ همون رئیس شرکت میره که صاحب اون اصلی پول است. اصلا بهش فرصتی برای توضیح قضیه نمیده و با یه شلیک جونش رو میگیره. با یه نگاه ساده هم توی مدارکش متوجه میشه که ردیاب دوم دست یه باند بزرگ مکزیکیه که اونا بودن با آقای ولز آمار دادن که لیولین تو کدوم بیمارستانه. با یه پرسجوی ساده هم متوجه میشه که این باندی که گیرنده دومو دارن کجان و الان قراره به کدوم سمت برن و خب تقریبا میفهمه که لیولین کجا پناه گرفته. همسر لیولین یعنی کارلا هم میبینیم که به کلانتر زنگ میزنه و بهش میگه که لیولین باهاش کجا قرار گذاشته، چون میدونه جونش تو خطر و میخواد حتی اگه شده بیفته زندان ولی از دنیا نره. این در حالیه که لیولین به محل قرارشون رسیده که یه زنی کنار استخر رو یکم با هم صحبت میکنن و لحظاتی بعد میبینیم که کلانتر به همین منطقه میرسه. وقتی داره نزدیک میشه وانتی از همون باند مکزیکیو میبینه که دارن اونجا فرار میکنن و وقتی جلوتر میره متوجه میشه که جون لیولین رو گرفته. ساعتی بعدم کارلا به همینجا میاد، چون قبلش با لیولین قرار گذاشته بود و حالا کلانتر بهش خبر میده که لیولین از دنیا رفته. حالا میریم سراغ یه مکالمه بین کلانتر و رئیس پلیس این منطقه. دارن این صحبت میکنن که درست انگاری قضیه تموم شده و مکزیکیو هر چی پول بود رو برداشتن، ولی هنوز آنتون که خیلی هم خطرناکه رو هیچ کی نتونسته پیدا بکنه. رئیس پلیس میگه که آنتون قبل اینکه گیر بیفته بارها تحت تعقیب قرار گرفته بود و عموما به صحنه های جرم خودش برمیگرده. فکری به سر کلانتر میزنه و به همون جایی میره که جون لیولینو گرفته بودن. متوجه میشه قفل اینجا هم با همون دستگاه فشار شکسته و یعنی آنتون اینجا بوده، در حالی که میبینیم آنتون توی کمد همینجا پناه گرفته. کلانتر یکم مردد و در آخر میره داخل اتاق. انگاری واقعا هم مکزیکیان نتونسته بودن پولو پیدا کنن و فقط لیولینو کشتن، چون حالا قسمتی از اتاق شکسته که انگاری پولو اونجا قایم شده بود
بودن و یه سکه هم کنارشون افتاده و آنتون هم از اتاق فرار کرده. دیگه هیچ کاری از کلانتر بر نمیاد. روز بعدی پیش یکی از دوستاش میره تا با هم کم صحبت کنن. بهش میگه که میخوام از کارم بازنشسته شم چون این پرونده آخر خیلی فشارم گذاشته و اصلا اعصاب و روان برام نمونده. دوستش هم یه خاطره از دوران پلیس بودن خودش تعریف میکنه و بهش میگه که ببین داستان ما همیشه همین بوده. آدم بدا همیشه وجود داشتن و همین کارهای وحشتناک رو انجام میدادن. پس نباید فرار کنیم. ما مسئول اینیم که بتونیم جلوی اونا رو بگیریم. سکانس بعد میریم پیش کارلا که بعد از بین رفتن همسرش حالش اصلا خوب نیست. از آشپزخونه میاد بیرون و با تعجب میبینه که آنتون روی مبل نشسته. میره طرفش و میگه میدونستم که تو کارت به همین سالگی تموم نمیشه و یه روز میای سراغم. بعد از آنتون میپرسه تو جون همسرمو گرفتی، پولاتو به دست آوردی، الان دیگه چه دلیل داره اومدی سراغم؟ اصلا برای چی میخوای بهم آسیب بزنی؟ آنتون هم بهش میگه که من به همسرت یه قولی دادم، بهش گفته بودم که اگه پولا رو برام نیاره میام سراغ همسرش و اون این کارو برام انجام نداد، پس من باید به قولم عمل کنم. بعدم سکه ای از جیبش درمیه رو میندازه و از کارلا میپرسه که بگو شیر یا خط. کارلا بهش میگه که تو از وقتی توی این اتاق اومدی من میدونستم قرار جونمو بگیری، تو تصمیم تو از قبل میگیری و هیچ ربطی به شانس نداره، پس چرا الکی تظاهر میکنی؟ بعدم هرچی آنتون میگه شیر یا خط دیگه جوابشو نمیده. سکانس بعد میبینیم که آنتون از خونه میاد بیرون، کف کفششو نگاه میکنه که خونی نشده باشن. بعدم سوار ماشینش میشه و داره از اونجا میره و حواسش نیست که یه رفعه ماشینی از کنار بهش میزنه. یه تصادف عادی و وقتی آنتون پیاده میشه به دو تا پسر دوچرخه سوار که میرسه پولی میده و پیرن یکیشونو میگیره و دست خودشو میبنده. بعدم خیلی راحت از اونجا دور میشه. حالا میایم به همون سکانس اول فیلم، جایی که کلانتر جلوی همسرش نشسته و داشته این خاطره رو تعریف میکرده. میگه من بعد اون قضیه دیگه بازنشسته شدم چون نمیتونستم با این خشونت ها کنار بیام. دیشبم دو تا خواب دیدم. تو خواب اولم با پدرم بودیم و داشتیم بازی میکردیم. منتها چون پدرم بچه بودم جونش رو از دست داد، اون الان از من جوان‌تر بودش. تو خواب بعدی من و پدرم سوار دو تا اسب بودیم و داشتیم تو کوهی قدم میزدیم. پدرم یه مشعل آتیش داشت و میدونستم میخواد یه جای آتیش روشن کنه، اما نمیدونستم برای چی. و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. اول از همه بگم کارگردان این فیلم برادران کوئن هستن، کسایی که قبل از این فیلم‌های مثل فارگو یا مردی که آنجا نبود یا لیدی کیلر رو ساخته بودن. برای همینم هم فوق‌العاده توی هالیوود معروف بودن و وقتی قرار شد از این رمان یه اقتباس بسازن همه سر و دست میشوندن که توی این فیلم بازی کنن. منتها این برادر تصمیم گرفتن نقش آنتون رو خاویر باردن بازی کنه، یه بازیگر اسپانیایی که زبان اصلیش انگلیسی نیستش و وقتی باهاش صحبت میکنن میگه من تصمیم داشتم که هیچ وقت تو فیلم‌هایی که خشونت بالایی دارن یا انگلیسی زبانن بازی نکنم. در آخر خب به خاطر این پیشنهاد قوی قبول میکنه و چقدرم قشنگ این کار رو انجام میده. ویژگی مهمی که آنتون رو به یکی از اسطوره‌های سبک ترس تبدیل میکنه این بی‌احساس بودنشه که خاویر باردن هم فوق‌العاده خفن اینو به اجرا در میارتش. یعنی ما قشنگ میبینیم که وقتی میخواد یه کارهایی رو انجام بده نه خوشحاله نه ناراحته و اصلاً احساسات انسانی درونش نیست. حتی مدل موهای این شخصیت یا حتی فامیلیش غیر انسانیه و برای همینه که اصلاً ما یه شخصیتی رو داریم که هیچ ارتباطی با آدم‌ها نمیتونه بگیره. حتی وقتی میخواد جون اونا رو بگیره از دستگاهی که برای کشتن گاوها استفاده میکنه. فرق بین آدم و حیوان برای اون در واقع هیچه. شخصیت بیرحمی که وقتی بهش گلوله میخوره خیلی راحت یه پلاستیک پهن میکنه و گلوله رو از پای خودش هم حتی در میاره. کسی که خب دیدیم وقتی جون آدمای بیگناه رو حتی میخواد بگیره یه سکه میندازه و به اون واگذار میکنه. پایان من یه فیلمم که خب مشخص نمیشه جون کارلا رو میگیره یا نه. ما صدای شلیکی رو نمیشنویم ولی خب وقتی که میاد بیرون کف کفش خودش رو نگاه میکنه. این میتونه از رو عادت باشه که همیشه نگاه میکنه یه موقع خونی روش نباشه، یا اینکه میتونه برای گرفتن جون کارلا میخواد نگاه کنه که خون اون روش نریخته باشه. یکی از وحشتناک‌ترین کارهای آنتون هم دقیقاً همین کاری است که با کارلا میکنه، چون دیگه تمام کارهایی که میخواست انجام داده، پولو به دست آورده، انتقامش رو گرفته، هیچ کسی هم دیگه دنبالش نیست، ولی صرفاً به خاطر حرفی که به همسر کارلا زده بوده میخواد این کار رو هم به ثمر برسونه. چند تا فکت دیگه هم در مورد ساختن فیلم بگم. یکی این که کلی جایزه خفن گرفت و مهمترین جایزه‌ش هم جایزه همین خاویر باردن در نقش آنتون بودش به عنوان بازیگر نقش مکمل مرد. وقتی این اسکار رو تونست بگیره به عنوان اولین بازیگر اسپانیایی زبان بود که تونست اسکار دریافت بکنه و خیلی کلا اسمش ترکید. نکته دوم اینه که کلانتر خیلی کمتر بقیه بازیگرها توی فیلم ظاهر میشه، ولی با این حال تامی لی جونز که نقش کلانتر بازی کرده بود بیشترین دستمزد رو دریافت میکنه به خاطر خفنی که داشته. نکته بعدی اینه که آقای ولز رو یادتونه، کسی که نقش اونو بازی میکنه وودی هرلسونه. وودی هرلسون یه پدری داشت که دقیقاً یک سال قبل از زمانی که این فیلم داره اتفاق میفته، یعنی سال 1979 میره و جون یه قاضی رو میگیره و برای همونم به حبس ابد محکوم میشه. کار اصلی پدر وودی هرلسون اصلا یه آدم هیچمن بوده، یعنی پول میگرفته که بره جون دیگران رو بگیره و حالا به هر حال پسرش بازیگر خیلی خفن در میاد. برادران کوئن هم به خاطر تجربه‌ای که خود وودی هرلسون داشته، یعنی پدرش رو میدیده که همچین کسی رو پول میگیره جون بقیه رو بگیره، این نقش رو بهش میدن که دقیقا پول میگیره بره
انتونو لوولین رو پیدا بکنتشون. و یه نکته آخرم اینه که شخصیت لوولین خیلی دوستش توی این فیلم باشه، چون به نظرش میترکونده و خب از خداش بوده با برادران کوئن بتونه همکاری بکنه. قبل از اینکه فیلم برداری شروع بشه یه اتفاقی براش میفته و استخون این قسمت بدنش میشکنه، برای همینم خیلی براش سخت بوده، ولی حتی به برادران کوئن نمیگه که موقع فیلم کنار نذارنش. از شانسش هم توی فیلم همون اولا که یه جا به شلیک میشه و از توی رودخونه فرار میکنه، از بعد اون دیگه کلا داره لنگ میزنه و یه حالتی داره که انگار بدنش درد میکنه، برای همینم خب دیگه کلا همه چیز اوکی میشه دیگه، واقعا درد داشته ولی توی فیلمم باید همینطوری نقش رو ایفا میکرده. امیدوارم خوشتون اومده باشه. این فیلم یکی از بهترین های این سبکه و اگه دوست دارید حتما ببینیدش. خیلی دیالوگ محور و من خیلی جاش نتونستم بهتون بگم، ولی اگه ببینید واقعا ازش لذت میبرید. لایک کامنت و سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم، روزتونم گلسی.